آسیای مرکزی و اتحاد اروپا کارشریک استراتژیکی می شوند. در این باره سخنگوی پرزیدنت ازبکستان شیرزاد اسدوف در حاشیه ملاقات سران کشورهای آسیای مرکزی و اتحاد اروپا در شهر سمرقند معلومات داد. به قول او در پایان نشست رهبران اعلامیه سمرقند را امضا کردند که روابط کشورهای دو منطقه را تا سطح استراتژیکی بالا میبرد. نتیجه کلیدی سامیت قبول اعلامیه سمرقند می شود که راه را برای توسعه سازنده مکالمه میان آسیای مرکزی و اتحاد اروپا باز نموده، میزان همکاری ها را تا حد کارشریکی استراتژیکی بالا میبرد. در پیشاروی نشست رهبران آسیای مرکزی از جمله امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان با رهبر شورای اروپا آنتونیو کاشتا و رئیس کمیسیون اروپا اورسولا فون در لاین رشد همکاری‌ها در بخش تجارت، سرمایه‌گذاری، فناوری‌های نو و انرژی سبز را بررسی کردند. موافقه حاصل شده است که در تاشکند اداره بانک سرمایه‌گذاری اروپایی باز خواهد شد. شوکت میرزیویف رئیس جمهوری ازبکستان از یاری نهادهای سیاسی و اقتصادی اروپا توصیف کرده گفت 7-8 سال پیش هیچ زمینه‌ای برای همکاری‌ها میان کشورهای منطقه وجود نداشت. مرزها میان بعضی کشورهای علاهیده بسته بود. نه سودا بود و نه بارکشانی، نه تجارت و نه داد و گرفت‌های بشردوستانه. کارشناسان تاجیک با آینده این همکاری‌های منطقه‌ای نظری نیک دارند. سال 2022 اتحاد اروپا روسیه را گذاشته شریک دوم اقتصادی آسیای مرکزی شد و در 10 ساله 2012 و 2022 رقم اینوستر رقم یک آسیای مرکزی شد. یعنی این دو طرف رابطه های استوار دارند در ساحه اقتصاد. در برابر دیگر رهبران آسیای مرکزی امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان در این نشست گفت که ما هدف داریم صادرات محصولات را به بازارهای اروپا از جمله توسط استفاده امتیازهای تجارتی به همدیگر باز هم گسترش دهیم. تلاش‌ها برای رشد همکاری با اتحاد اروپا در حالی است که روسیه و چین دو شریک اصلی سیاسی و اقتصادی آسیای مرکزی حضور گسترده در بخش‌های گوناگون منطقه دارند. البته حضور پررنگ اتحاد اروپا در آسیای مرکزی رقیبان ژئوپلیتیکی این اتحادیه را تا حدود نگران خواهد کرد، ولی مثلا چین با توان مالی و سرمایه گذاری هایی که در آسیای مرکزی انجام داده است فکر نمی کنم که از توسعه روابط کشورهای منطقه با اتحاد اروپا ناراحتی زیاد احساس بکند. زیرا به عنوان نمونه مثلا طی بیش از یک دهه گذشته چین در چارچوب همان طرح یا ابتکار کمربند و جاده بیش از $1 تریلیون سرمایه گذاری کرده است. در 2-3 سال اخیر پس از دوباره به قدرت رسیدن طالبان در افغانستان و حمله روسیه به اوکراین توجه قدرت‌ها و کشورهای گوناگون به آسیای مرکزی زیاد شده. قالب‌های همکاری 5+1 میان 5 کشور منطقه و امریکا، ژاپن، کره جنوبی، عربستان سعودی، هند و کشورهای دیگر ایجاد شده است. رهبران کشورهای آسیای مرکزی این شرایط را فرصت خوبی برای رشد کشورهای خود می‌دانند. در حال حاضر گردش مال و کالا میان کشورهای آسیای مرکزی و اتحاد اروپا بیش از $60 میلیارد را تشکیل می‌دهد که دو جانب می‌خواهند در چند سال آینده آن را به 100 میلیارد برسانند.